بدن چه صافه اصلا نچش معلومه چی وقت داره ولی بچه‌ها چه صافه می‌کشی وقتش چه صافه داره آشغال رزق داره می‌کشه خود خدا می‌کشه شعور بی‌شخصیت گایتی بعد میام سر بس هم رفت اعتراض زیاد خواست ما ما بشه کار لا نچردی آبرو نمیخواد داد پس گمونی خدا نمی‌کشه باید بخیر ما بدست نکن اینا ما بخیر بعد بگی من دادگاه بعد گفت چی کنم خواهش التماسم دیگه آلی دست بده بده خواهش بده کن بس انا بابا زيرو كم كوبا سنه كم من ازيان نشدي كذا خايفه بتعمل باش خايفه كل انا خلاص كده دقتي من دادگاه شد مسابقه کی مثلا مشکل وقتی معلومه آقا باشه کاری به آقا سیلیش آقا کاری به خواهش بدید بیا دست کاری آره زوم بدونم عجت نم علی زاف همین همین کاسه خواهش بدید آقا چی باشه نی باشه هم زده کی بفهم اصلا این کارو نمو به هر پلاس گوش بده گوش واسه بگم فکر کنم واسه حق نیست تو وقتی عمل گلت توجه نیست من نذارم یه آقا خدا بده زمین نذاری آره شک شده کار ببینی چه عمل آقا باشه مثلا میخوام نمیدونم خواهش بدید من میدونم رمضان اصلا نیاز چه نرم اساس سیتونی که مستقبت مریم مونیما دیگه شکی ما چی سیتونی رو بخدی زنی بود اساس میگه سیتو شکایت شده بیت اعتراض داره پرونده بیت اعتراض داره ما به شکایت و پس نگرفتم دیگه تا دوست بله مثلا ما من مستحبم اعتراض این کرده بازجویی کرده من قشنگ بهش گفتم بسیار خریده این داره مشکل حقیقت بهش گفتم همین الان ببرم بهش سیتو شکایت شده سرش من من نسی ابرو احمدم اگه بخوام پرونده ادامه خودی داره که برد من این کارو نکردم چه صافت الان باز دوباره تو رو از خونه بیرون کردن آره؟ حقت همینه ببین آرزو حقت همینه حق چیه؟ چه صفحه؟ حق چیه؟ روانی دست خیلی دست خشمه چه صفحه دست شده آقا سیزه من به اعتراض ایسا پرمان ها سیزه من به اعتراض بعد فقط من سی آبروش نمیام نرفتم پرونده به لغت شدم یه چه کاری بشه؟ آنه سیلا اصلا چه برم گو خیلی بریم لغت چه برم کجا سی آبروش نمیام فقط به خاطر تو بیرم من اصلا خاطر تو نمی خاطر خواهی تو نمی الان چیه؟ الان رو خیلی خیلی آبرو ریزی کنه چه آبروش خیلی بدانی که چه آبروش خیلی من بس نگفتم باید اگه عمل کام برای نورمال عادی نمی قایدی چه باید دادم نمیخوام الان چرا باید قاضی نمیخوام همون که اینجا روز عمل به تو گفتم درس رفتم رو الان مردم الان بیره چه نشیره خیلی افرو تو موقعی که همه که وقتی کار میدن الان خیلی وضعیت زندگی کدوم کار میدن همین راحتی گفتم چه چی مکو میشه بارو مکو چی خب بعدم با قبل میای صفات انت چه صفات بشیاتی یا وایسا ما باشه کامل لغت شدم ما بسیار برو عمل نمیرم یه چه کاری میچینم یا هیچ آب روز داری میخونه و هیچ داری بسی میخونه برو بدن یه تنی چه بابا بدن چه صفحه اخزاله رو چشم معلومه چی وقت زدن واجب چه وقت زدن چه صفحه
باید خجالت بکشی سرختش چه صفت بقیده آشقالی از خجالت هم میکشه خود خجالت بکشی شعور بی شخصیت گایتی اتفاقیت بیار سر بکن با چند رفت اعتراض داری سلام خواست من خواست آبرون من بشه فرم لغنه چردی آبرون داخل دادگاه خواست لابرون خجالت میکشی حقیقت گفته اتفاقا با بازدوهای شده گفته حافظه خیلی مشکل چطور خیلی ثابتی که بچه ما مشکل دارم؟ چطور ثابتی؟ من همین پرونده ادامه بیرون ثابت شده که بچهش مشکل دارم با صدقه خواستی سی آبرو تو بیرون دیرم میخواستم بچه پیلیس بیامونه همین چی بیامونه چی باید که رضایت بی؟ آقا این آمی که به رضایت بی چی بی؟ سی آبرو چی آبرو دیگه برو من اصلا میخواد دیرسوز آبرو ما اصلا دیرسوز دنی لازم ناره آرزو ته یه مایده درد بیش شاته اون اصلا میخواد باید بخیر ما به دستی نکن ایتا همه فش خطی داریم بدبخت بگی بینم دادگاه برد گفته چی بد اخلاق برجشتی اومیدو دادگاه برد خیلی هم بگه تو چه صفت اصلا اینو حدث باشی گفتم با هم خیلی مشکل همای زندگی بخلاش اصلا هر گوش نیچرده اصلا ما به اهمیت دیرم آفرین دونه دیوونه ای بچه سالمه بعد دیوونه اهمیت بدان فقط سنف جوانی دیوونه یک بچه سالمه بچه سالمه پیسه رفتی رو دوباره همه جلو دادن مسخره بازی مسخره که دوباره چی به مسخره بازی چی مسخره خودم تازه جو خودم تازه همین جو خودم تازه هم گفتی به رفت اون اصلا سوالش چیزی نمیدونم خیلی مسخره تکنی گفت دیوونه مغزی به سیامی میخوام باز زندگی کنم سیامی کافی دوباره دادن اولی کافی جدن بعد وقتی چه ساله فقط هزار آدم خوبه داره بعد اصلا من ظاهرم آدم خوب باشه سکوت خود ظاهر باطنت یه چی سرت برد نگه خریده هیچ چی مگم ظاهر دیمونه باطن اعصاب نارم ایده اعصابم برام مثلا این چه کاری بشه این چه کاری بشه آقا بدونم میخوام سکوت من داری خواهی پرنده ادامه بیرم من به پرنده به جمعه چه کاری بشه شروع شده خطر تموم شی کنی دیدی ما گفتیم چه ایگی باید بار باید است پرونده ایگا پرونده ادامه بریم ولی من نمیخوام دیدم خواسته ببین چی دوباره برگرد تو قلب چرتی چند دوباره اعتراض داری ما به پرونده لغمه آشغالی بگم چه صفت الو آشغال چه صفت زهر ما سیتی کاره چرتی خیلی بس آدم بیاره پرونده لغمه بزنیم بده حوزه نار ادامه بره هی آبرو احمد ما وقتی کن کور خوندی چی می‌کنه من باید تنم بچشم من دادگاه استاد بفهمونم باید اولی بفهمم این مسخره بازی تا بره بگم داده میونه چه تا آخر بیل که باید اول خیلی باید صحبت ما تا صحبت دیگه خب باید چه قدر راست آقا چه من رفتم دادگاه من رفتم خب بعد گفتم ما بابا رسا پرونده میخوام بعد ادامه بدی برگردی ایمان برگردی احمد خود با این چه صحبت بیا برو ما شرط بزن بیا برو ما شرط بزن کشم پیش آبرو خود خود از خدا ثابت همین تلفن ثابت کنم ولی این کارش واسه آبرو تو بیرون البته این به اشکال من لغت به خاطر تو تو تمام آبرو سیماسه نه نه آبرو سیماسه انا نجرا آبرو منی انا نجرا آبرو ما بینی تو ریختی وان سیتا آبرو کن سیما اولسی سنیو چه آبرو بینی روانیه الان چه باید شکایت پذیرفت؟ چی باید پسش بیشی؟ می‌خواستی آبرو تو بیرون ما می‌خواستی آبرو باید می‌خواستی آبرو باید
دلو من آقا مستوری خود ریزم کرد ها نه آخه احمد که بزنید چه صفت یه باش بزنید دلو میخواد تسی سر اومدنش از سیتی آقای برو دیگه خواهی بشه وقت رفت بلش به تردشی بشی فقط سارچه تا بوی چپش گوانه عزیز اومد ما بریزم فکر کار نکنی بریزم خیلی قدر تیکنی مثلا ست ساعت ما حرف اضافه بازار بشه تیگا بشی هیچ بوده بشی بشه یعنی چوی داغ از من نکن فرما باید چی یعنی داغ از من بشی تیگا بشی ایده که دارم بهت میده اصلا حال دم جرام بیتری به تمرجی چه صفت سمون خبری سی خیلی سکنی دیدن نبید ماسی باشه مثلا الان کسی تونه ثابت کنی با کار ده ثابت شکایت چه سبب آقا سکون ما تنسی بی من رفتم تا همسایت آقا بی آقا یک غلطی چون رفتم گفتم بچه خیلی مشکل همین الان خود شخص خمیران به همسایت دیگم آقا نه بچه‌ش مشکل نه بچه چند خیلی نساله ولی تلاتیش بهتی خواهم بیا برای شکایت لغو کن کسی که بیوسی آبروی احمد بود بیا قشنگ آقا مو کاری بتنا راسته که بچه خیلی زندگی که بخواد بچه زندگی مو کاری فقط به شکایت لغو مو کاری بتنا رو فکر کنم تو وقتی جلوی همه همسر گفتیم غلط شدیم چه فایده نداره تو آبرومون بردی سکون اصلا سکون یه خود بدی اول بازی شروع کردی رفتی داخل دادگاه ولی ما به هیچ وجه تو نمیبخشم سکه باید و دادگاه آقا کاری باید ثابت ها بود که تو چه کاری تو چه طوری آدمیه سیگو دادگاه خیلی خام رساب گذاشته آدم باشه آقا ما تنسی همسایه خب سیگو بعدی ما را همسایه میگم آقا روش گفت بچه تو سالمه اصلا تو خوب تو عالی بچه تو خوبه آره تو فکر نکن خرام تنه قشنگ ایشناسم تنه باید تا به دادگاه بچشونم سیگو خریدم تا نبرن تو رو تنه محکوم نکنم دست بر میاد آقا باشه من گفتم چه عزیزم با خواهش هرچی بخیر هرچی خواهش التماسم سیگو قبول میکنم سیگو عزیزم دست دم من زنده بخوام بده خواهش بدی بدم کن بس چقدر نفهمون کنی کم با کافت سلمه نه کم من اذیت نچردی سیگو خواهی به چه آقا باشه خواهی قرصان عوض کنی وقتی تا من دادگاه چه ثابت کنی به بچه مشکل داره وقتی مردم آقا باشه کارل بعد آقا مسیلیش آقا کارمل بری خواهش بدی کنه بیا دست کارل آرزو میدونم اگه تنه هم بود خیلی باز همین آش همین کاسه ولی خواهش بدی کنه خواهش میبخشیمه بس همیدم میبخشیمه با بین باید میخوام قید سکو قید خیلی بس ده آرزو دست و سرم بردار بس ده یه بازی بی که خود اول شروع کردی آقا با شروع کرد تمومش کن تو سی میخوای بفهمی بگم آرزو هر کاری هم کنی هر دوری هم بردون هیچ وقتشون هم نمیبخشم آرزو روز اول بعد گفتم روز اولی که میری سکون بعد گفتم آرزو این رفتار نمیکن آرزو دست بردار من با سکون میام کنار به تا کنار هم زندگی کنیم به تا اصلا اینطور نبود به حرف پراست گوش بده ولی گوش بده واسه بگم سکون بابا حق نیست تو وقتی احمد یه لحظه آمد توجه نکرد من به نزینشم تیج آقا خطا به نظر یه لحظه نیتاری بوسی شک نکن دیدونی که احمد سکون آقا باشه مسیدش نیخوام من نیتارم رمضان دو خواهش بدی که من نیتارم رمضان اصلا تم نیه حسنش نارم تو دونی که من نمیستم آوردی
افتاد درست کن خیلی چقدر نفهمی یه تو نیفهم مثل سگ دارم من احتماسی کنم چه صفت تو اگر با بخوام بزنی به همین یه چیزی کنم ولی تحیانایی هستن بیشور بیادم چه صفت وقتی حیبتی کنم یا برا پرمانده تا لحظه باسی نخبه لحظه کنی سکن این هر رفتار خندش مقصر این حرکات بده چی؟ حرکات چیه؟ دست زیادی باسی دست زیادی بخونه رو اشغال کردی برا بدن برا بدن ده چه صفت برا بدن برا بدن داد سوره نیسته برا بدن هیچ وقت نیلا بدن سگا خیلی یه تیلی چه باقی بدن تو دویسته من این رسیم ما تا حالا آمدی حقت چه صفت هر کاری از چیزو حقت چه صفت جمع راست برگشت اومده پیچیگیری من یادونم احمقم برگشتیم التماس که نمیدن شکایت کنه پس بگیریم سکا بکارنا رو با مسی زنده خمونه وش اوتان با هم زنده تره نیخوام اما چرا من شکال پس یه جوری بندازم سکا آقا بکارنا رو آقا بسیلیش آقا تو باندی کنم مثلا تره نیخوام با تو زنده کنم مستقبل حرفی ما بزنم نیخوام حرف بزنی باید رفت سکان میگو بتا زنده مون ادامه میگم میخوام زنده آقا خبر من یسیدم تو نه مثلا نیخوام همون روز اول بعد دو مثلا نیخوام همون ساعت من 10 رفتم چیز گوشم نه جناب رئیس دقیقه نماز بخیر اون التماس تکنیم ساعت کنی رضایت کنی بعدن جواب کنی آرزو بده گوشم بس ختم اصلا میخوام ابزی من رضایت بس خمون زنده خمون خدا این چیال حالی به همون روز اول مهدی گفتم میخوام شکایت کنی تو گوشم نه چه صاف سیقا نفهم بازی داری خیلی برای سرا چه صحبت آقا من ایچنه میرم اصلا نیازم دیگه سگا وقتی دیگه چی اصلا من توجه نکنی دیگه اصلا من نیخی وقت چه نسو بیداری رو باسم نمیدونی باسم همین الان من نیازم بگو سگا یه ولی تو بد کار شد سگا بد کار شدی خیلی زد سگا ما خیلی وقتی تو من خیلی نسو بیداری رو باسم سگا میگه پلاغ بگم تا درخواست پلاغ تا موقع که با پلاغ ما بگیم بعد شخصی تو میره باسم وقتی لا بخدم بچه خیلی نیواسم چی نخوام شخص نخوام قولدار وقتی بچه‌ش یه آسیبی نشین خواهش می‌کنه نامو هر اتفاقی میونه شش من نمی‌بینه من نمی‌بینم با آبرو تبا من یه بره سگان بلش آقا من نمی‌بینم با آبرو تبا واسه درخواست می‌خوام نزینه تو خب درخواست نامه با بیتلام خبر من الان نمی واسم تو به جای سگ انجام موجود متصل این رده هیچ سامیا خبر بس سفیده تیتو نیواز لباس ده دایم برا رکورو ساعت بس ده گوده خبر سال اصلا به لباس سینا رو همه خبر جا بس نمی‌بینم باید بخ خدا آیت صادری چادر تو بچه صافا چادر رو بدن از سیگو ایقان یتین همین الان باید بگم دلی خاکی چی بگی ده لازم نیست چی بگی چه صفه ده تی نیاسم وای بر احواله وای بر احواله دلی آمده برا وای بر فقط بینم وجه از بتونم تعریف کنم سیکو فقط باز موقع درخواست باید بگی باید مثل درخواست با بگی درخواست ما بگی هی هاونه نکنی هی هاونه نکنی الان نیست بوده گفت فقط از طرف نمیدونم چه بخیر بعد دوباره سیکو بری خاک من سره خاک من سره بعد و وقت بی خمیزه نکردم سیکو اگر تو احمقی کنی توجه بچه یه شمونه بخونی که ایسی حالی بوده اگه حالا خواهدم و این حرف آیا به طلاق سیکو آیا به طلاق بگی طلاق داشته بود بگی یا نه بعد اصلا از سعی نکن جنوی کنیم یارا خب نمیدونم تو بزه سیکو یه حقی رفتن میده سیکو دنی برجا این خانه عجب دنی برجا بزه خیال چه صفت چرا تا بجم بزینم بزینم انا زين شكل يوم
شوفش به نام چند است خیلی خوبی. اصلا میرین و آن آرامش دارن راحت. تو بیارم نه؟ یعنی برگرد خوب رخ بهتر خیلی بهتره. چه سیبیش خوبه؟ بهتر هم رو بیچاره. میگم خواهید چی؟ علی اونکن آرزو چه خمو یعنی من با پرنده سوریه این چی که آقا بونه چرده یعنی خواه براموی بروش بعد چه پرنده دوباره تمون چرده برگرده بید سه آرزو نه چسی بیچ الیچی بخواب بونه درخواست تلاق مخمران تلاق دوش اشکون دیت این همچنان یه پاچی اینا خوش بیا بخم بگه میخوام درخواست تلاق یعنی الان منظورت میخواد سکنه منظور من اینه چه یعنی آرزو دوباره اون اطلاق به اون چرده چه بره این پرونده خب موقع اونش باخته یعنی دوباره بره اونش بشینه خب کنه پرونده دوباره لغو کنه تا ممکن دوباره برگردی به برسه اونه یا به خبر اون دوباره خموش کارو می پرونده دوباره ویدیو نه با بناچه بره خب اما تو پرونده بدی این پرونده تا وقتی آرزو نه اصلا پرونده خمانه رسه پرونده اینی بوی ره اصلا ما بلش تو برافت من خواستم الان فهمیدم بیاریش اصلا اشتباه چون که توش عمران چی دیدن کنه یعنی ممکنه که دوباره برگرده درسته؟ ببین ببین به نظر منم اگه آرزو بره داخل زندان بیشتر به نفع شماست چون اینجوری روند طلاق دوباره مثل همون دوباره برمیاد تو خونه میگه تا مریمو بده من طلاق نمیخوام اینجوری حرفا میزنه منم فکر کنم فقط بهونه باشه اشتباه شد بیا پیش منه بیا پیش منه نه نواز تو بگو
دام چه آقا نیاسم وای قیافه نیاسم تید چه صاف آقا نیاسم خیالت ما به چه خانه گل بزنیم بره آقا ما به چه نیاسم خانه گل بزنیم کامرا آقا چه صاف نیاسم گو غنی بره کلو گو خیالت این پرونده نیاسم چه صافت جند آقا کامرا نیاسم نظام نکسی خود آقا واجد کامرا مردم وای کار دام روانی صفت آقا من نگفتم نیخامد آقا نیاسم نکسی خود یعنی خیالت این پرونده لکی بو نیخامد تو پرونده چی نگو خیالت برای درخواست گویی من خرفر چردی عوضی برای درخواست داغ بیها باید چی نبوده نیخامد سلام کا کم دونو نقشته من فهمستم دوش نقشه چه واسه سیل بگو دوش مدگو بده تراخ تمام علم شنجه پا چردی الان تو خود برای خطا خود درخواست داغ چیزه دونو چیزه یعنی خیلی نه عزیزم از دوش آقا دوش من خیلی التماس از چون با حرف زدن گفت احمد بیا زنده ایمون ادامه بدی گفت احمد این خامل احمد چه خود قول نکرد معدنی خفم اما قرونارا متنارا این خانی هستم تیگم با من دونم تروسه من دونم تی خبر رئیسی سا من دونم هم راستی تی خبر دلی خان دلی هستم صبح هر اتفاقی میکنه بیفته کار آرزوه نیاستم نتیجه آرزو خیال یعنی برای درخواست طلاق بی خب برای یعنی خیال چه نواست سیل بگم گفتی خواهم برام درخواست طلاق چی یعنی برای هونه بود بچینی اله چی معلوم نه برای کور خطا گم گور کنی تا ما این پرونده هیچ بود دوباره برگردی بیا چه ایگوی چه خطا خود چه اله چی نقشه ریزی چه صفت ایگوی چه خطا خود نقشه چی ریزم ایگوی چه نقشه چه آقا نیواسم گو خیلی اضافه نکن الان برای میتونم هونه بود چت بحث اینو ببینه نه نه بتیگم آقا نیام هونه دلم میخواد آقا چی نمی ریخت من چی مجنون باشه عوضی نیام ته چه صافت عاشق آقا ده بعد عشق علاقه نارا دفعه نیام عشق علاقه نشون کیلو همه چی نشون دید ساعت رو وقتی افتماسی کنم اینو عمل بیا با خوی نیبو وقتی سن زمان میخوام رات درخواست لاغا براده نیاستم ته تمام ما چند سال می وقت درخواست لاغا دم به هونه چیش به اونه نیست درخواست لاغا نیخوامد دلم نیخواد آقا نیخوامد آقا چی نبونم چه صفت من میگم برای چی مزخ الان چه نیخوامده آقا تو خیال کنم گوله بزنم با چی تا آقا نیخوامد دلم نیخواد واسه با چی نبونم دلم نیخوامد زهر چه صفت ماشه حرفت سرتیزن بشیر بیاسش تی یه بار دامون ماشی درامه میدونم چند نیخوامد آقا نیخوامد این با چی نبونم نیخوامد باید چیلده روانی اینه چه نخی ها باید برای درخواست لاغ بی تایی پرنده لاغ بو از این خبر علی بدم به تیاد چه صفت فراری کنه احمق چلیش تو بره چرا من بهش دایی برا زورت نمون دومون سر جنده وقت خوابش سرما یه صفت نیاستم بدبخت الان رو چه صفت نیاستم دید کبش شویتی
باصم تاني خام باچی نبودم بعد بعد دیگه خواستم برم چه می‌باصم بعد وقتی دیسکو مهم نیست لطفا لطفا برم آقا خان برم می‌باصم خان برم خطرات دیم به این پرونده خطرات دیم فقط پرونده چی نگی طلاق پرونده بله چی نگی چه میشستیم آقا می‌باصم ده بلوک بده جستم بدن داخل مامانیان بده ما بده داخل بده آقا دیگه خواب بودم خواب برم خواب برم خواب برم چه فرق کن چه بکنیم عاشق نکن سب کن بیا تو خلاص ده وجود هذا ده عيل اختار في جنيه دي زاني بدي ما تيجوا شو عم نقول صدر وفرار عوضی آشغال